خیلی از مردم فکر میکنن که سرمایه گذاری یعنی فقط نیویورک، لندن و یا حتی سنگاپور. ولی من اینجام که با توجه به تجربه 2 ساله خودم بهتون ثابت بکنم که الان خیلی از شرکت ها، بانک ها و سرمایه گذارا دارن پولشون رو میارن قلب آسیا، کشور اندونزی و میدونن که اینجا میتونن رشد بیشتری رو تجربه بکنن و در دراز مدت نتیجه خیلی مطلوبی رو بگیرن. پس من اینجا با توجه به تجربه خودم و اطلاعات و ارقام و اعدادی که برای شما درآوردم بهتون بگم که چرا اندونزی فرصت خیلی مناسبیه برای سرمایه گذارا. سرمایه گذارا میتونن تو چه بیزینس هایی بیان اینجا سرمایه گذاری بکنن و مزایا و معایب سرمایه گذاری توی این کشور رو بهتون بگم. مطمئنم که اگه تا آخر این ویدیو همراه من باشی جواب خیلی از سوالاتتو میگیری و میتونه خیلی بهت کمک بکنه تا بتونی یه تصمیم درست بگیری. خب بریم سراغ اقتصاد اندونزی با آمار و ارقام واقعی. طبق گفته های صندوق بین المللی پول تو سال 2025 رشد اقتصادی اندونزی بین 4.7 تا 5.1% بوده که این خیلی عدد مهمیه. چرا مهمه؟ به خاطر اینکه تو وضعیتی که تمام کشورهای جهان دچار بحران و نوسان و رکود هستن، اندونزی تونسته همچین رشد قابل توجهی رو داشته باشه. پس خیلی خیلی نشونه خیلی خوبیه واسه اینکه ما بتونیم بیایم توی این کشور سرمایه گذاری کنیم، چون واقعا هر سال نسبت به سال قبل رشد قابل توجهی داره و به نظر من طبق چیزهایی که من شنیدم و طبق تجربه هایی که اینجا داشتم واقعا گزینه مناسبیه برای سرمایه گذاری که من در ادامه بهتون میگم که باید چیکار بکنید. خب بخوام مقایسه کنم با مالزی که کشور همسایه اندونزیه و خب میدونید که همیشه این دو کشور تقریبا با هم در رقابت هستن، رشد اقتصادی مالزی حدود 4.1% بوده، یعنی نسبت به اندونزی خب خیلی پایین تر بوده و اگه بخوام واقعیت رو بگم اندونزی نه تنها در حال رشد بوده، حتی نسبت به خیلی از کشورها مقاومتر عمل کرده. حالا چی میشه؟ سرمایه گذار همیشه دنبال جای امن و رو به رشد میگرده. وقتی که میخواد سرمایه گذاری کنه در عین حال که براش مهمه که خب اونجا امن باشه، رو به رشد باشه، دنبال بازار بزرگه، دنبال اینه که بتونه مصرف کننده بیشتری رو جذب کنه، قطعا اندونزی رو انتخاب میکنه، چون اندونزی بازار بزرگی داره، نیروی کار جوان داره و مصرف کننده خب بیشتری داره نسبت به جمعیتی که داره. پس اندونزی میشه اولین انتخاب یک سرمایه گذار بزرگ برای سرمایه گذاری. میگیم که چرا سرمایه گذارای خارجی میان اندونزی؟ بریم سراغ اصل ماجرا. طبق آمار رسمی تو سال 2024 سرمایه گذاری خارجی توی اندونزی 1714 تریلیون دلار بوده و این باعث شده که 2,400,000 نفر مشغول به کار بشن. یعنی فقط این عدد و ارقاما روی کاغذ و اینا نیست، در واقع پول وارد اقتصاد شده، توی شرکت ها، مغازه ها، استارتاپ ها، کارخونه ها سرمایه گذاری شده و کلی از نیروی کار جوان مشغول به کار شدن که همین باعث میشه که سرمایه گذارا اندونزی رو انتخاب بکنن. اندونزی بازار بزرگی داره، نیروی کار جوانی داره و قطعا تو بلند مدت رشد خیلی خوبی میتونن بکنن و قطعا سرمایه گذاری توی اندونزی براشون خیلی پرسود خواهد بود. یه چیز خیلی مهم این که سرمایه گذاری خارجی یا همون foreign direct investment توی اندونزی 900 تریلیون روپیه بوده، یعنی معادل 55 میلیارد دلار که در واقع نکته مهمش اینه که این رشد 20% نسبت به سال قبل بیشتر بوده و همین باعث میشه که سرمایه گذارا
بیان توی اندونزی سرمایه گذاری کنن و این کشور به عنوان مقصد بزرگ سرمایه گذاری در نظر گرفته بشه که تو ادامه بهتون توضیح میدم که سرمایه گذارا حالا میتونن بیان تو چه بیزینس هایی سرمایه گذاری بکنن که براشون پرسود باشه و تو دراز مدت بتونن سود خیلی خوبی بگیرن و نیروی کار فعالی رو جذب کنن و بتونن واقعا از این سرمایه گذاری که کردن بهره خیلی خوبی ببرن. خب این سوال پیش میاد که چه کشورهایی برای سرمایه گذاری به کشور اندونزی میان؟ این خیلی مهمه. کشورهای خیلی بزرگی مثل سنگاپور، چین، ژاپن، هنگ کنگ برای سرمایه گذاری به اندونزی میان، چون اونا دید بلند مدتی دارن و هیچ موقع بدون تحلیل عمیق نمیان پول جابجا بکنن، چون میدونن که اندونزی تازه اول راهه و در بلند مدت رشد خیلی خیلی زیادی میکنه. به خاطر همین میان اندونزی رو برای سرمایه گذاری انتخاب میکنن و این کشورها هیچ موقع بیگدار به آب نمیزنن و من دارم میبینم که همین الان خیلی ها از سنگاپور و چین و ژاپن دارم میبینم که اینجا بیزینس های مختلف راه اندازی کردن، سرمایه گذاری کردن تو شرکت ها، کارخونه ها، استارتاپ ها و اصلا انگار که واقعا چینی ها اصلا یه سری از مناطق هست که من میبینم که اصلا مختص چینی هاست که سرمایه گذاری کردن اینجا، پس قطعا براشون منفعت داشته و رشد خیلی خوبی داشتن که تا الان اینجا بودن و برای سرمایه گذاری اینجا رو انتخاب کردن. خب بریم سراغ این که دو کشور مالزی و اندونزی کدوم برای سرمایه گذاری مناسب تره؟ این کشور همیشه با همدیگه مقایسه میشن چون دو تا کشور همسایه‌ن و تقریبا شبیه همن از خیلی از لحاظ. حالا ما میخوایم ببینیم که واقعیت چیه. اول از همه واقعیت اینه که کشور مالزی درآمد سالانه بالاتری نسبت به اندونزی داره، اما تو بحث سرمایه گذاری خارجی داستان کم فرق میکنه. تو سال 2023 اندونزی حدود 22 میلیارد دلار سرمایه گذاری خارجی توش انجام شده و همین در کشور مالزی حدود 8.7 میلیارد دلار بوده که از همینجا متوجه میشیم که سرمایه گذارا اندونزی رو برای سرمایه گذاری انتخاب کردن. چرا؟ چون اندونزی بازار بزرگتری داره، جمعیت بیشتری داره و مصرف کننده بیشتری داره. به خاطر همین اولین چیزی که به ذهن سرمایه گذار میرسه اینه که خب من بیام با توجه به پوانای مثبتی که کشور اندونزی داره اندونزی رو انتخاب بکنم، چون میتونم سود بیشتری رو تو بلند مدت کسب بکنم. خب حالا سرمایه گذارا وارد اندونزی شدن و میخوان سرمایه گذاری بکنن. تو کدوم بخش ها سرمایه گذاری بکنن میتونن بیشترین پول رو جذب کنن؟ اولش تکنولوژی و اقتصاد دیجیتال هست. دوم انرژی و مواد معدنی. سوم شرکت ها و کارخونه های تولیدی. چهارم فینتک و بازارهای دیجیتال. پنجم زیرساخت ها و املاک. اگه نمیدونید اینو بدونید که اندونزی بزرگترین پرداخت دیجیتال رو توی دنیا داره. خب این سوال پیش میاد که چرا سرمایه گذاری خارجی انقدر برای خارجی ها جذابه و دوست دارن که بیان اینجا سرمایه گذاری کنن؟ چند تا دلیل خیلی مهم داره که الان بهت میگم. اولی اینکه دسترسی به 300 میلیون مصرف کننده که رقم خیلی بزرگیه. دومی نیروی کار جوان که توی اندونزی خیلی زیاده. سومی دیجیتالی شدن سریع، همه چی خیلی سریع اینجا دیجیتالی شده و خیلی رشد قابل توجهی داشته. چهارمی حمایت دولت از سرمایه گذاری خارجی و پنجمی دسترسی به کل بازار آسیان. این باعث میشه که سرمایه گذارا اندونزی رو نسبت به کشورهای دیگه جزو انتخاباشون قرار بدم و واقعا به نظر من هم با توجه به شرایطی که داره بهترین انتخاب میتونه تو کشورهای جنوب شرقی آسیا کشور اندونزی باشه. یه سری چالش ها هم مطمئناً توی این مسیر وجود داره که اندونزی هم از اون مستثنا نیست. چالش هایی مثل نوسان ارز، بوروکراسی و شناخت فرهنگ محلی ممکنه کم براتون این پروسه رو سخت کنه، اما دولت اندونزی اومده با ساده سازی قوانین و توسعه صنعت داخلی
سعی کرده که سرمایه گذاری رو پایدارتر کنه توی این کشور. و اگه شما بتونید با این مشکلات کنار بیایید و ازش عبور بکنید، قطعا میتونید رشد قابل توجهی رو توی این کشور تجربه بکنید. خب حالا اگه بخوام خلاصه بگم، این که اندونزی بازار خیلی بزرگی داره، رشد اقتصادی خیلی خوبی داشته، نیروی کار جوان داره و هنوز اشباع نشده. به خاطر همین سرمایه گذارا دارن میان اینجا و اینجا رو برای سرمایه گذاری انتخاب میکنن. بهتون پیشنهاد میکنم که حتما بیاید و از نزدیک ببینید و شرایط رو بسنجید تا بتونید یه انتخاب خیلی درست بگیرید. و باز هم اگه سوالی داشتید حتما تو کامنت ها برام بنویسین. و اینکه اگه دوست دارید که تو ویدیوهای بعدی اینکه چه شکلی میتونید بیاید اندونزی سرمایه گذاری کنید، چقدر سرمایه لازمه، چه کارهایی باید بکنید و دوست داشتید اطلاعات بیشتری راجع به سرمایه گذاری توی اندونزی بگیرید، خوشحال میشم که تو کامنت ها برام بنویسین تا من براتون یه ویدیو دیگه راجع به این موضوع بسازم و بتونم کمک بکنم بهتون برای یک انتخاب آگاهانه تر و بهتر. تا ولاگ بعدی، خدا نگهدار.